هر کس که چیزی از تاریخ بداند می‌داند که تغییرات بزرگ اجتماعی بدون شورانگیزی زنان غیر ممکن هستند. نامه کارل مارکس به لودویگ کوگلمن. دادگاه انقلاب اسلامی 42 سال پیش حکم اعدام نخستین وزیر زن ایران رو صادر کرد. فرخرو پارسا بین چوبه و چادر چوبه دار رو انتخاب کرد. اون اولین مدیر کل زن و نخستین وزیر زن ایران بود. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. فرخرو پارسا سال 1301 توی شهر قم به دنیا آمد. اون فرزند فخرآفاق پارسا و فرخدین پارسا بود. مادرش از فعالان حقوق زنان و مدیر مسئول نشریه جهان زنان بود و به خاطر نوشتن مقاله هایی در خصوص برابری زن و مرد به تبعید تو قم فرستاده شد. تو زمان تبعید بود که فرخرو به دنیا آمد. بعد از تولد فرخرو مصطفی الممالک که نخست وزیر وقت بود پادرمیونی کرد و اونا تونستن به تهران برگردن. فرخرو تحصیلات ابتداییش رو تو دبستان هما گذروند و بعد راهی دانشسرای مقدماتی و دانشسرای عالی شد و مدرک لیسانسش رو تو رشته علوم طبیعی گرفت و به دانشگاه تهران راه پیدا کرد. تو این زمان تو دبیرستان‌های تهران مشغول تدریس شد و همزمان تحصیلات دانشگاهی شد تو رشته پزشکی ادامه داد و سال 1329 با گرفتن مدرک دکترا از دانشگاه تهران فارغ التحصیل شد. با وجود اینکه پزشکی خونده بود ولی ترجیح داد معلم باشه. اینطور بود که تو وزارت فرهنگ مشغول کار شد. تو سال 33 به همراه چند نفر از همکارانش انجمن بانوان فرهنگی رو برای دبیرستان‌های دخترانه تأسیس کرد و تو سال 35 هم به عنوان یکی از اعضای هیئت رئیسه شورای همکاری جمعیت‌های بانوان ایرانی انتخاب شد. حدود 21 ساله بود که با احمد شیرین سخن که به دانشگاه افسری میرفت و در نهایت به درجه تیمساری رسید ازدواج کرد. حاصل این ازدواج 4 فرزند بود. با شروع به کار دانشگاه ملی ایران یا شهید بهشتی امروزی مدیر کل دبیرخونه این دانشگاه شد. فرخرو اولین مدیر کل زن تو ایران بود و این سمت باعث اعتراضات زیادی تو تهران شد که البته مقامات دانشگاه تونستن جلوی برکناری اون رو بگیرن. تو دوره 21 انتخابات مجلس شورای ملی به عنوان نماینده مردم تهران وارد مجلس شد و 2 سال بعدش عضو حزب ایران نوین هم شد. فرخرو تو سال 1347 به عنوان اولین زن تو تاریخ ایران تونست به مقام وزارت برسه. اون تو کابینه دوم و سوم امیرعباس هویدا وزیر آموزش و پرورش بود. خودش جریان پیشنهاد وزارتش رو اینطور تعریف کرده: آقای هویدا تو تماسی تلفنی به من گفت خانم میخوام مسئولیت بزرگی رو به یه مادر بدم. میخوام آموزش و پرورش فرزندان این مملکت رو به دست یه مادر بسپارم. میخوام وزیر آموزش و پرورش ما بچه‌های مردم رو مثل فرزندان خودش بدونه. تو مدت وزارتش چندین تشکل ویژه زنان مثل انجمن بانوان فرهنگی، سازمان زنان ایرانی، خانه زن، شورای ورزشی بانوان و جمعیت زنان دانشگاهی ایران رو به وجود آورد. زبان عربی رو از درس‌های اجباری دبیرستان‌ها حذف کرد و تأکید داشت که دانش آموزا باید زبان انگلیسی یاد بگیرن. به ارزیابی گواهی طلبه‌ها تو آموزش و پرورش پایان داد و پوشیدن چادر رو تو مدارس ممنوع کرد. تو مقاله‌ای درباره پوشش دختران تو مدرسه‌ها نوشته: دانش آموزا حق ندارن تو محیط مدرسه لباسی غیر از روپوش رسمی بپوشن، چه چادر باشه چه مینی جوب. امروز دیگه همه میدونن که عفت و نجابت واقعی یک مسئله روحی، درونی و شخصی و ارتباطی به پوشش ظاهری نداره. هدف ما اینه که مسیر کار و پیشرفت در اجتماع و تحصیل رو از لباس و نوع پوشش جدا کنیم. اونم اینطور برای اولین بار دستور داد تا تو نقاط روستایی کشور برای اینکه دختران
بتونن ادامه تحصیل بدن و درس بخونن، دبیرستان‌های مختلط پسرونه و دخترونه تشکیل بشه. فرخرو پارسا به توصیف نزدیکانش 2 مسئله براش اولویت داشت: عشق به خانواده و تلاش برای برابری زنان. تو زمان وزارت پارسا، آیت الله بهشتی و باهنر تو کار تهیه کتاب‌های درسی از مشاورهای فرخرو پارسا و از حقوق بگیران اون وزارتخونه بودن. محمد جواد باهنر تو زمان وزارت پارسا تونست امتیاز تأسیس چند مدرسه ملی مذهبی رو تو تهران بگیره. فرخرو پارسا تا سال 53 وزیر آموزش و پرورش ایران بود و بعد از انقلاب از کشور خارج نشد. طبق اعلام روزنامه کیهان وقت، تو روز 28 بهمن 1358 دکتر پارسا به همراه همسرش تو منزل مسکونی پسرشون توی فرمانیه دستگیر شدن. اون معتقد بود که بیگناهیش تو دادگاهی عادلانه ثابت میشه. شعبه اول دادگاه اسلامی با ریاست محمدی گیلانی از اردیبهشت 59 محاکمه فرخرو پارسا رو شروع کرد. پارسا تو دادگاه و در حضور محمدی گیلانی هم چادر نمی پوشید. حتی زمانی که با لباسی خاکستری و روسری وارد سالن دادگاه شد و حاضران با شعار فحاشی و تمسخر ازش استقبال کردن، گفت: من به عدالت مردم مملکتم معتقدم. محاکمه اولین وزیر زن ایران 9 جلسه طول کشید. سرانجام فرخرو پارسا بامداد روز 18 اردیبهشت 1359 در روز تولد حضرت فاطمه زهرا در زندان وین اعدام شد. حکم او از این قرار بود: فرخرو پارسا وزیر اسبق آموزش و پرورش کابینه هویدا به جرم بهایی بودن، غارت بیت المال و ایجاد فساد و اشاعه فحشا در فرهنگ مملکت و همکاری با ساواک و اخراج فرهنگیان مبارز از آموزش و پرورش و شرکت در تصویب قوانین ضد مردمی و وابسته کردن آموزش و پرورش به فرهنگ استعماری امپریالیسم مفسد فلرز تشخیص داده شد. منصوره پیرنیا در کتاب خانم وزیر درباره دقایق پایانی زندگی پارسا نوشته: اون رو داخل گونی پیچیده و طناب پیچش کردن، بعد به بالای دار کشیدن، ولی طناب پاره شد. پارسا رو بعد از به هوش آوردن بار دیگه به پای دار آوردن و این بار با سیمون رو بستن و اعدامش کردن، ولی انگار این بار هم جون نداده بود. رد 3 سوراخ توی جسد یکی از تاثیرگذارترین زنان ایرانی دردناکترین لحظه های مرگ یک انسان رو ثبت کرد. خانم پارسا در دفاع از خودش گفته بود: متاسفم از اینکه اتهاماتی به من وارد شده که دلیل و اساس محکمی نداره. تو اتهامات وارد شده به من حتی دین من رو مورد تردید قرار دادن و من باید بگم که مسلمان هستم و شیعه به دنیا آمدم و انشالله شیعه از دنیا خواهم رفت. راجع به غارت بیت المال که بزرگترین اتهام منه، باید بگم من این مسئله رو تکذیب میکنم، چون تو تمام طول خدمت من نه کار مالی و نه سر و کاری با حساب و دفتر داشتم. اینا که به من اتهامات دزدی چند میلیونی وارد کردن باید بگن این پولا رو من از چه طریقی و از کجا سرقت کردم. پارسا تو وصیت‌نامه‌اش که توی زندان اوین و آخرین شب زندگیش نوشته گفته: وصیتی ندارم چون که اموال زیادی ندارم و هر آنچه که دارم مصادره شده. به کسی بدهی ندارم و اگه از کسی طلب دارم خود داند که آن را به فرزندان من بدهد. میدانم و وجدانم راضی است که گناهانی که در کیفرخواست به من نسبت داده شده و مواردی که ذکر شده مرتکب نشدم. جانماز مرا که تسبیح و حلقه و ساعت من نیز در آن است به همسرم بدهید که به دخترم بدهد. دادگاه بین زنان و مردان تفاوت زیادی می‌گذارد که امیدوارم آتیه برای زنان ایران بهتر از این باشد. پولی را که در زندان دارم بین زندانیان تقسیم کنید. گفته شده که غسال‌ها از شستن جنازه پارسا خودداری کردند و به ناچار زنان خانواده پیکرش رو شستن. بعد از اعدام پارسا فرزند پسرش از دنیا رفت. فرخرو پارسا توی بهشت زهرای تهران به خاک سپرده شد. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگر هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت‌هامون حمایت کنید.